تهران به زودی آسیب می‌بینه، یا با زلزله یا با انفجار. تو چند تا مصاحبه‌ای که جدیداً انجام دادیم، تجربه‌گرای مرگ موقت توی مصاحبه‌هاشون صراحتاً به این نکته اشاره کردن که تهران اتفاق بدی براش میفته. حالا توی این ویدیو می‌خوایم بررسی کنیم و ببینیم که آیا واقعاً چنین چیزی اتفاق میفته یا نه. توی تجربه خانم ابونصر و آقای حیدری به این اشاره شد که انفجار بزرگی توی تهران رخ میده و ما اون رو دیدیم. همینطور توی تجربه آقای نیک‌خواه که همین چند روز پیش این مصاحبه ضبط شد، صحبت از یک انفجار بزرگ بودش. توی تجربه آقا رضا هم که یه خورده قبل‌تر ما این رو ضبط کرده بودیم، ایشون گفتن که زلزله بزرگی قراره توی تهران اتفاق بیفته. خب ببینید، بررسی این نکته که توی تهران انفجاری اتفاق بیفته اصلا دور از ذهن نیستش، هم با توجه به شرایط منطقه و هم با توجه به شرایط زمانی و جغرافیایی که توش قرار داریم. ما الان فقط بر اساس داده‌های آماری میریم درصد احتمال این فاجعه رو با هم دیگه بررسی میکنیم. یعنی اصلا کاری نداریم که پیشگویی‌ها چی گفتن، قدیم چی گفته شده، بر اساس مثلا روایات بریم جلو. نه، فقط بر اساس آمار ما میریم جلو. تهران حدوداً هر 200 سال زلزله میاد و ما الان تقریبا تو همون سالایی داریم زندگی میکنیم که این اتفاق امکانش هست که بیفته. آخرین زلزله تهران سال 1209 خورشیدی اتفاق افتاده که حدود 7.2 ریشتر هم شدت داشته. بخشایی از شهر ری و ورامین و همینطور جنوب تهران هم تخریب شدن. قبل از اون سال 1134 هجری شمسی یه زلزله اومده حدود 7 ریشتر. ببینید، من قبلا خیریه کار میکردم به عنوان مددکار. زمانی که زلزله می اومد بالای 3.4 ریشتر، اصلا دیگه کاری نداشتیم که اخبار چی میگه. سریعا خودجوش اعزام می شدیم به اون منطقه. مثلا خوی رو کاملا یادمه. حالا قبلتر از اون زلزله کرمانشاه بود که این اتفاق افتاد. بالای 3.4 یعنی فاجعه و صحبت از 7 ریشتر زلزله. اصلا نمیتونم تصورش رو بکنم. ببینید، بم 4.3 بود اگر اشتباه نکنم. 7 ریشتر داخل تهران، یعنی این گسل قابلیت اینو داره که 7 ریشتر زلزله بیاد براش، شاید هم بیشتر، ما نمیدونیم. این زلزله که سال 1134 اتفاق میفته سمت شمال تهران دماوند بوده، برخلاف قبلی که سمت جنوب بوده. بزرگترین زلزله تهران هم میشه سال 334 هجری شمسی که مربوط به گسل غرب تهرانه و شهر باستانی ری و مناطق اطرافش کلاً تخریب شدن. اگه نمیدونید بدونید که تهران روی 3 تا گسل استوار شده. گسل شمال تهران که حدوداً 90 کیلومتر از لواسان تا ساوج بلاغ هم ادامه داره. گسل مشهد که حدوداً 200 کیلومتر و از فیروزکوه تا طالقان ادامه داره. دوره بازگشت این گسل هم حدوداً 250 تا 400 ساله. آخرین فعالیتش هم حدود 1000 سال پیش بوده. یعنی همین الانش این گسل 600 ساله که تأخیر خورده. من این خودش زنگ خطره. آخریش هم میشه گسل ری که 40 کیلومتره و از جنوب تهران تا ورامین. اینم دوره بازگشتش بین 200 تا 250 ساله و آخرین فعالیتش هم 193 سال پیش بوده. این گسل همین الان توی فاز بحرانی خودش قرار داره و احتمال وقوعش خیلی بالاست. خب حالا چرا من گیر دادم به زلزله؟ چون توی پیشگویی‌های آخرالزمانی سخته، به این زلزله اشاره شده
و زلزله میتونه منشأ انفجار هم باشه. شما به این فکر کنید حدود 70% ساختمان‌های تهران به ویژه توی مناطق جنوبی و مرکزی غیر مقاوم هستن. غیر مقاوم هستن، چقدر سخت شد. یعنی برآوردا نشون میده که حدود 40 تا 50% کاملا ویران میشن. 30% هم آسیب شدید میبینن. عدد خیلی بزرگ یا یه عدد نبینید 40 تا 50% میشه نصف این ساختمون ها. چقدر ساختمون وجود داره. حالا خیال بالا شهری هم راحت نباشه، چون ساختمونای بلند به ویژه ساختمونای شمال تهران امکان داره به خاطر پدیده تشدید امواج این لرزه ها کاملا فرو بریزه. پیش بینی میشه بین 1,000,000 1,500,000 تا 2,000,000 کشته و مجروح داشته باشیم. البته این نکته رو بگم که با توجه به جمعیت 15 میلیونی تهران توی روز این آمار هستش. خب شب این آمار تقریبا میشه گفتش نصف یا 2/3 میشه. شکستگی خطوط گاز و نفت و همینطور انفجار پالایشگاه‌ها و اتصالات الکتریکی، آتش سوزی‌های غیر قابل کنترل هم امکانش هست ایجاد بشه. فکر کردم بهش واقعا مو به تنم سیخ میکنه. زیر ساختم کلا از بین میره دیگه. مثلا قطعی آب و برق و گاز و اینترنت و موبایل حداقل برای چند هفته. 80% پلام امکانش هست که آسیب ببینن. حالا اینا بحرانای اولیه هستن. ببینید توی زلزله و امدادرسانی یه مبحثی هست به اسم بحرانای ثانویه. مثلا بیمارستانایی که ویران نشدن تخت خالی هم دارن، مثلا برای مصدوما. نبود برق توی بیمارستان الان باید چیکار کرد؟ به این فکر کرد که جراحی‌ها کلاً متوقف میشن. حالا کمبود آمبولانس، نیروی امدادی، اینا رو هم باید در نظر گرفت دیگه. مثلا سازمان هلال احمر تخمین میزنه که 10% مصدوما قابل رسیدگی هستن. حالا ساختمان‌های دولتی و مراکز فرماندهی و چیزای دیگه هم هستش که باعث شکست حکمرانی و همینطور فاجعه امنیتی میشه. حالا من از موشای تهران نگفتم براتون. وقتی این اتفاق بیفته، موشای فاضلاب تهران که همین الان وضعیتشون فاجعه باره، از لایه زیرین شهر میان به سمت خود شهر و هجوم میارن. امکانش هست شرایط غیر قابل کنترل بشه. حدود 5 تا 7 میلیون مثلا افرادی که بازمانده هستن به اصطلاح به صورت خودجوش به سمت استان‌های همجوار شروع میکنن کوچ کردن. مثلا کرج و قم و سمنان و قزوین، شاید مازندران، گیلان. این اتفاق حالا توی شرایطی میفته که جاده‌ها مسدود هستن و کمپ‌های مثلا اسکان هم ظرفیتی ندارن. تا اینجا گفتم حیفه از بحران بلند مدتش نگم. نابودی مراکز اقتصادی مثل بانک و بورس باعث میشه ارزش پولی از اینی هم که هست بیشتر سقوط کنه. اونم خب واسه خودش فاجعه است. مثل همین الان که این زلزله نیامده وضعیت ارز فاجعه است. ببینید اون موقع چه اتفاقی قراره بیفته. بحران امنیتی هم که قطعا پیش میاد. شما فکر کن یه گروهی مثل داعش از این فرصت برای ضربه زدن استفاده نکنه. آسیبای محیط زیستیش هم که دیگه نگم دیگه. قطعا داریم مثلا نشت مواد سمی و آلودگی هوا بر اثر آتش سوزی و اینطور ریزگردها. تهش همه اینا رو حل کنیم میرسیم به تروماهای اجتماعی، اختلال استرس بعد از سانحه. اگه بخوام براتون مثال بزنم، همین الان از یک کرمانی درباره بم برید سوال بپرسید. غیر ممکنه ته دلش به هم نریزه از افرادی که از دست داده نگه، دگرگون نشه، حالش به هم نریزه، بغض نکنه.
بعد از 20 خورده ای سال. فعالیت زمین‌لرزا تابع قوانین زمین‌شناسیه و پیش‌بینی زمان دقیقش هم ممکن نیست. این نکته مهمی که ما اینو بدونیم. پس هر لحظه باید آماده بود. بریم سراغ کتب شیعه و سنی ببینیم که اصلا تو آخر زمان دقیقاً چه اتفاقی قرار برای تهران بیفته. اصلا از تهران چیزی گفته شده یا نه. منظورم اینجا از آخر و زمان نزدیک به ظهور حضرت حجت هستش. تو منابعی مثل الفتن نعیم ابن حماد که از اهل سنت هستند و بعضی از احادیث شیعه به زلزله های قبل از ظهور اشاره شده. تهران به خاطر قرارگیری روی اون گسلایی که عرض کردم ممکنه یکی از همین زمین لرزه ها رو داشته باشه. این تو خوشبینانه ترین حالت ممکنشه. توی روایت شیعه هم من هیچ حدیث معتبری پیدا نکردم که به صورت مستقیم به وقوع زلزله توی تهران اشاره داشته باشه. تهران شهر نسبتاً جدیدیه. توی دوره قاجار تأسیس شده و توی منابع کهن شیعی اسمی ازش برده نشده. منظورم کتابایی مثل کتاب شیخ صدوق و شیخ طوسی و علامجلسیه. البته یه سری احادیث هستن که صراحتاً درباره زمین لرزه های شدید صحبت کردن، ولی خب دقت کنید اسم تهران اصلا توش نیامده. مثلا توی کتاب بهار جلد 52 صفحه 212 از امام صادق علیه السلام نقل شده که سوگند به خدا زمین نفرت انگیز می شود و زلزله های بزرگ تنها در آخر الزمان رخ میدهند. یه سری هم هستن که گفتن خسف المشرق یا همون فرو رفتن زمین در شرق که به عنوان یکی از نشانه های ظهور ازش یاد میشه شامل ایران یا بهتر بگم شامل تهران میشه. خب اینو کی گفته؟ اینو آقای علی کورانی گفته. ایشون اهل لبنان هستن اگه اشتباه نکنم. توی کتاب عصر ظهور گفتن. اما خب این برداشت ضعیفیه و میشه گفت یه برداشت شخصی هستش که ایشون داشتن و شخصیه دیگه. یه سری هم هستن که میگن تهران اسمش گفته نشده و از شهر زورا صحبت شده. توی روایات زورا همون تهران هستش. اینا هم خیلی هستن میگن. بریم اینو بررسی کنیم ببینیم که جریانش چیه. خیلی دیده بودم اینو توی کامنت ها می نویسن. توی متون روایی شیعه زورا به عنوان یکی از نشانه ها و محل هایی که مرتبط با زور هستش مطرح شده. اما درباره تطبیق دقیقش با تهران یا نقشش توی ظهور حضرت حجت عجل الله اختلاف نظر قطعاً وجود داره. اول ببینیم که مفهوم زورا اصلا یعنی چی؟ زورا میگیم دقیقاً چیه؟ چون فارسی نیستش. واژه زورا به عربی توی عربی یعنی معنای کجی یا انحرافه. توی بعضی روایت ها هم به شهر یا نقطه خاصی اشاره داره. مهمترینش میشه روایتی که از امام صادق علیه السلام درباره نفس زکیه توی کتاب کمال الدین شیخ صدوق جلد اول صفحه 330 میتونید پیداش کنید. ترجمهش اینه: کشته شدن نفسی پاک، منظور همون نفس زکیه هستش، توی زورا میان رکن و مقام. خب این روایت توی منابع شیعه و سنی اومده و اکثر مفسرها زورا رو به مکه و مسجد حرام ربط دادن، چرا که رکن و مقام خب اونجا هستش دیگه. اما خب یه سریای دیگه هم هستن که زورا رو یه جای دیگه میدونن. روایتی از سید ابن طاووس توی ملاحم الفتن هستش که زورا رو محل درگیری قبل از ظهور میدونه و ممکنه به شهری با ویژگی های خاص اشاره کنه که شاید تهران باشه. خیلی نزدیک به تهران گفته شده و میگم شاید تهران باشه. باز میرسیم به آقای علی کورانی توی کتاب عصر ظهور و الممهدون المهدی که زورا رو توی روایت همون تهران بیان کردن. استدلالشون هم اینه:
واژه زورا به معنای کجی هستش و تهران چون روی گسل‌های فعال قرار داره و شیب‌دار هم هستش میتونه زورا باشه. خب به این نوع دیدگاه نقد وارد در نظر من نمیتونه سندیت داشته باشه. هیچ سند معتبری از ائمه من پیدا نکردم که زورا رو تهران تفسیر کرده باشه. توی مرابع تاریخی زورا لقب شهر بغداد بوده توی دوره عباسیان اگه اشتباه نکنم. حالا چرا بهش میگفتن زورا؟ به خاطر دیوارای کج و معوجی که بغداد داشته. خب تا اینجا چی شد؟ یه سری تجربه گر داشتیم تو همین کانال که گفتن اتفاق بدی قراره برای تهران بیفته و این نبوده که این رو از خودشون بگن، توی تجربه نزدیک به مرگشون یا توی مکاشفهشون این رو دیدن. از لحاظ آماری و علمی بررسی کردیم و اتفاق بد برای تهران میتونه بیفته. احتمال زیاد اون اتفاق میتونه زلزله باشه. از لحاظ تاریخی هم بررسی کردیم، از لحاظ تاریخی و فقهی بررسی کردیم. نتونستیم به یه سند محکم برسیم. میتونیم به صحبت‌های تجربه گران اقتدا کنیم؟ قطعا خیر. چون همه چیز قابل تغییره. گاهی بر اثر یک دعا از یک شخص صالح یه بلای بزرگ میتونه دفع بشه. امکانش هست اصلا بداع صورت بگیره. میتونیم به عنوان زنگ خطر در نظر بگیریم این تجارب رو؟ آره میتونیم. ولی خب نمیتونیم بهشون اقتدا کنیم. لحاظ آماری هم سال هاست که کارشناسان این حوزه دارن فریاد میزنن واقعا که آقا مواظب باش، احتیاط کن. توی که داری تهران زندگی میکنی امکانش از زلزله بیاد و مواظب باش. زمین لرزه تهران شوخی نیست. توی سالهایی قرار داریم که این اتفاق امکانش هست بیفته. الان آگاه تر شدیم نسبت به خطرهای احتمالی. چند تا تجربه گرم هستن از چند تا استان مختلف کشور. یکیشون نیشابور، یکیشون گرگان، یکی دیگه توی تبریز، آخری هم توی مشهد. این عزیزان تجارب عجیب و غریب و عمیقی دارن که شنیدنشون به هممون کمک میکنه آگاه تر بشیم. هم نسبت به عالم غیب، هم نسبت به آینده. بیشتر نمیتونم بازش کنم. نیاز به کمکتون داریم. حالا یا به صورت اسپانسر یا به صورت اینکه بانی بخواید بشید. کمک کنید که بتونیم مثلا این ویدیوها رو مستند کنیم. حقیقتا هزینه‌هاش واقعا بالاست و هم زمان زیادی داره از ما میگیره. به عنوان مثال فقط هزینه اسکان و رفت و آمد به این شهرها رو برای 3 نفر شما حساب کنید. ما اونقدی در نمیاریم که بتونیم این کار بزرگ رو انجام بدیم و واقعا به حمایت یاریتون نیاز داریم و شما میتونید از طریق این شماره کارت که این پایین من براتون زیرنویس میکنم همراهیمون کنید و کنارمون باشید. میتونید این کار رو هم در نظر بگیرید. مثلا فلان جا نصب کردید، فلان قدر هزینه کنید، این هزینه رو برای این کار میتونید انجام بدید. موندگارتره، اثر بیشتری هم قطعا داره و افراد زیادی تأثیر میذارید. من نظراتتون رو به دقت میخونم و پاسخ همشون رو میدم. پس خوشحال میشم نظراتتون رو برای ما کامنت کنید. لایک و عضویت هم توی کانال خب یادتون نره، این باعث بشه به همون کمک کنه این ویدیوها به افراد بیشتری پیشنهاد داده بشه. دیدن این دوتا ویدیو هم بهتون شدیداً پیشنهاد میکنه. تا انتشار یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.